سلام. رسیپی امروز یه دسر خیلی خوشمزه ترکی و عربی مال جفتشونه. هست به نام کنافه یا کنافه که من به ساده ترین روش میخوام بهتون آموزش بدم. فقط دوستان اگه ویدیوهای منو دوست دارین لطفا لایک کنید، سابسکرایب کنید، منو فالو کنید تا من اینطوری انگیزه بگیرم و ویدیوهای بیشتری بذارم. متشکرم. خب بریم تا من مواد اولیه رو براتون بگم. برعکس اون چیزی که به نظر میاد این خیلی دسر راحتیه و مواد اولیه‌اش خیلی کمه. برای شربتش یه لیوان شکر، یه لیوان آب، برای خودش هم که رشته‌های کادایاف احتیاج داریم، کره و پنیر و پودر پسته برای تزیین، بستنی هم برای روش برای نوش جان کردنتون. بریم درست کنیم با هم دیگه. فقط عزیزان قبل از اینکه بریم شروع کنیم من یه توضیح در مورد اسم این دسر بگم. یه دعوایی هست که یه سری میگن کنافه، یه سری میگن کنافه. ببینید جفتش درسته. کنافه عربی هستش، کنافه ترکی هستش. این یه دسر پنیری خوشمزه، یه بک‌گراند تاریخی داره و زمان امپراتوری عثمانی این دسر که ریشه عربی داره رو برای سلاطین اون دوره ترکیه درست میکردن. به خاطر همین هم یه دسر عربی هست هم یه دسر ترکی که ریشه عربی داره و بسیار خوشمزه هستش. پس جفت اسما درسته، هم کنافه هم کنافه. اول از همه باید شربتش رو درست کنیم چون شربتش باید بمونه و خنک بشه. یه لیوان آبتون رو با یه لیوان شکر رو میریزین و میذارید اونقدر بجوشه تا شکر کاملا حل بشه. من تمام مقدارا رو توی توضیحات نوشتم، میتونید رجوع کنید. حتی تو کامل توضیح رو دوباره نوشتم که هر کسی نتونست گوش بده بتونه اونجا بخونه. شکر که کاملا حل شد این شربتمون رو میذاریم کنار تا خنک بشه. خب شکرمون حل شد، شربتمون حاضر شد، گذاشتیم کنار تا کاملا خنک بشه. حالا میریم سراغ کره رو آب میکنیم. اگه تو میکروفر میخواین آب کنین حواستون باشه که نسوزه. روی گاز کاملا میتونین خیلی راحته کامل آبش کنید و بعد وقتی که آب شد میریم سراغ رشته های کادایافمون. خب ما احتیاج به رشته های تل کادایف داریم. توی تهران اکثر وسایل قنادی فروشه رشته هایی که دارن نرم نیستش. هیچ اشکالی نداره، میتونید اونا رو بگیرین تل کادایفو و بعد توی یه پارچه بپیچین، بهش یکم اسپری آب بذارین یه چند دقیقه بمونه تا نرم بشه. فقط مراقب باشین نمیخوایم خیلی خمیری باشه، فقط در حدی که نرمیشو تو ویدیو میبینین در اون حد باشه. بعد از تو پارچه درش میاریم و این رشته ها رو بعد از هم بازش کنیم. وقتی که کامل باز کردیم کره آب شدمون رو روش میریزیم و با دست خوب رشته ها رو ماساژ میدیم تا کاملا آغشته به کره بشن. اگه دیدین کره‌تون کمه دوباره کره داغ کنین و بهش اضافه کنین، ولی بدونین که ما نمیخوایم خیلی رشته‌مون چرب و چیلی باشه. خب میبینید که کاملا رشته هام آغشته به کره شدش. من ظرف مخصوص داشتم ولی اصلا تو آشپزی نباید سخت بگیرید. اگر ظرف ندارین یه مایتابه معمولی، مایتابه تفلون داشتین تفلون، نداشتین مایتابه غیر تفلون، اصلا سخت نگیرید. نداشتین ظرف رویی، هر چی که داشتین راحت آشپزی رو راحت بگیرید. ببینید نکته که خیلی مهمه، باید کف ظرفتون و دورش و دیوارش رو کاملا با کره چرب کنید. اول از همه کاملا چربش میکنید. بعد برای خوش رنگ شدنش میتونید از چند قطره شیره انگور استفاده کنید. شیره انگور نداشتین اصلا بایدی نیست، میتونید نریزین، یا اگر دلتون میخواد میتونید چند قطره زعفرون دم شده اضافه کنید و با دستتون ماساژ بدین تا تو کل ظرف پخش بشه. حالا میایم نصف رشته هامونو توی ظرف پخش میکنیم. نکته مهمی که اینجا هستش، این مهمترین نکته کنافه برای اینکه وا نره و رشته ها به هم بچسبن اینه که باید با دست انقدر فشار بدین رشته ها رو که کاملا فشرده بشه. واقعا این مورد خیلی مهمه برای اینکه وقتی که داریم کنافه رو
سرخش میکنیم اگر فشرده نباشه پنیر از لای رشته ها میره تو کف و میسوزه و اصلا کنافه خوبی بهتون نمیده. پس تا اونجایی که میتونید با دست اینو فشار بدین. اگه با دست نمیتونید با ته لیوان، اگر گوشتکوب مثلا چوبی دارین با گوشتکوب ضربه نزنید، فقط فشار بدین. کاملا باید این فشرده بشه. لایه اول رو که کاملا فشرده کردین پنیر رو اضافه میکنین. من این پنیر رو مامانم خودش درست کرده توی خونه، ولی اصلش اینه که پنیر باید کم نمک باشه. یا میتونید پنیر موتزارلا استفاده کنید یا پنیر ماسکارپونه هم خیلی پنیر خوبیه، یا پنیر خامه‌ای اگه استفاده میکنید کم نمک باشه. پنیر کنافه باید کم نمک باشه. بنابراین پنیرتون رو بریزین. اگه پنیر هیچ کدوم از اینا ندارین، پنیر مثلا سفید دارین، چند بار توی آب بذارینش تا نمکش بره و بعد استفاده کنید. چون من میگم آشپزی رو نباید سخت گرفت. با امکاناتی که دارین سعی کنید آشپزی کنید و لذت ببرید. خب وقتی که پنیرها رو پخش کردین، من یه نکته قبلا توی درست کردن پیتزا گفته بودم، با اسپری آب یکم آب بپاشین روی پنیرها. این باعث میشه که بعدا پنیرتون بیشتر کش بیادش. خیلی خیسش نکنید، چند تا اسپری کنید کافی هستش. خب حالا لایه دومو از کادویفا رو روی پنیر میذاریم و باز هم ببینید با دست من دارم واقعا فشار میدم، ممکنه یکم دستتون حتی بعدش درد بگیره. کاملا پخش میکنید. اگه دیدین جایی رشته کمه بهش اضافه کنید تا یه دست باشه. وقتی که به اندازه کافی رشته ریختین، دور و برش رو قشنگ تمیز و مرتب کنید. تو لایه اول لازم نبود این کارو کنید، ولی الان دیگه باید اینو کاملا مرتبش کنید. اگه تو مایتابه درست میکنید، سعی کنید یکم از دیواره مایتابه فاصله داشته باشه، بعد برای برگردوندنش راحت تر هستش. کاملا مرتب کنید. من کاری که کردم، چون هر چقدر من فشار دادم احساس کردم بازم خیلی خوب فشرده نشده، یه ظرف گذاشتم روش، یه ظرف صاف، بعد کتریمو پر از آب کردم گذاشتم روی اون ظرفه برای مثلا 5 دقیقه 6-7 دقیقه موندش تا این کاملا رشته ها فشرده شدش. خب دوستان، حالا میرسیم به درست کردنش. من خودم تا حالا تو فر درست نکردم، نه خودم نه اطرافیانم. ما همه روی شعله گاز درست میکنیم. حتی خالم یه بار روی زغال درست کرد که خیلی تجربه جالبی بودش. ولی میگم من رو فر درست نکردم، روی شعله گاز همیشه درست میکنم. فقط چیزی که توصیه میکنم اینه که سعی کنید از شعله پخش کن استفاده کنید که هم حرارت یه دست باشه، هم رشته ها نسوزن. دوستان عزیز، ببینید چقدر کنافه من فشرده هستش. این خیلی نکته مهمی هستش. وقتی که کاملا فشرده شدش، بذارین روی گاز، یه شعله پخش کن بذارین و با دمای کم زیرش رو روشن کنید. حدوداً 7 تا 10 دقیقه باید یک طرفش سرخ بشه. خب زیر گاز رو روشن میکنید. شعله پخش کنم که گذاشتین حتما، چون یه دست باید باشه، و بعد با شعله کم حدوداً 7 دقیقه تا 10 دقیقه بذارین یه طرفش سرخ بشه. وقتی یه طرفش سرخ شد، با کمک یه بشقاب برش گردونین و بذارین طرف دیگه‌ش هم کاملا سرخ بشه. بعد وقتی که طرف بعدی هم همون 7 دقیقه تا 10 دقیقه موندش، همون جوری که داغ هستش و آخرای پخت هست، شربت خنک شده‌تون رو اضافه کنین و صدای جیلیز بیلیزش رو میشنوین. شربت رو که اضافه کردین دیگه شعله رو خاموش کنید. روی این میتونید با پستا تزیین کنید و با سرشیر یا بستنی میل کنید. درست کنید و لذت ببرید. نوش جان.